سلام دوستان، امروز میخوایم با هم بریم به بازار تاریخی نلبندان. بازارهای محلی که از محبوب ترین جاذبه های شهرن، جایی شلوغ و پرهیاهو که پر از مردم محلی و خوراکی رنگارنگه و عطر و بوی خاصی هم داره. یکی از این بازارهای محلی توی شهر گرگان از استان گلستانه. نلبندان در فارسی به معنی بستن نعل اسب، اینو واسه انگلیسی زبانا و خارجی زبانا میگن. و بازار نلبندان بازار محلی در مرکز شهر که قدمت طولانی در اماکن تاریخی شهر داره و هنوز پس از گذشت قرنها نقش مهمی در اقتصاد گرگان داره. بدون شک رفتن به بازار نلبندان، حتی اگه قصد خریدم نداشته باشید، یکی از بایدهای سفر به گرگانه، چون چنان روح زندگی در این بازار در جریانه که به خوبی مردم محلی رو میتونید از نزدیک ببینید و با لهجه و فرهنگ اونا آشنا بشید. بازاری که قدمتش به قرن 4 هجری برمیگرده، اما همچنان فعال و نبض شهر رو در اختیار داره. به طور کلی استان گلستان 2 بازار محلی داره. یکیش نلبندان توی گرگان و اون یکی بازار روس‌ها در گنبد. 2 بازار در فاصله 100 کیلومتری از هم که از مراکز مهم اقتصادی به حساب میان. این بازار از راسته‌های مختلف تشکیل شده و در اون حدود 150 مغازه به چشم می‌خوره. حالا شاید این سوال براتون پیش بیاد که چرا اسم این بازار رو گذاشتن نلبندان.
در واقع در گذشته در راستای بزازان محلی برای نعل زدن به اسبا وجود داشت و کاروان‌هایی هم که توی این مسیر رفت آمد می‌کردن اسبای خودشونو برای نعل زدن به این محل می‌بردن. به همین دلیل اینجا به نعلبندان معروفه. این بازار در گذشته از مراکز مهم تجارت و نشر افکار بوده، ولی در اثر گذشت زمان بافت قدیمی خودش از دست داده. اما هنوز هم میتونید آثار تاریخی دیدنی زیادی رو توی این بازار پیدا کنید که تاریخ طولانی بازار رو نشون میده. بناهایی مثل مسجد جامع، آب انبار و تکایه قدیمی. در نزدیکی بازار مسجد جامع گرگانو میبینید که قدیمی ترین مسجد شهره. ما وقت نداریم دنبالش بریم. نه مال منه که بردی گفتیم میارم. من منظورم اینه که نه ببین مون شده نیاوردی بیشه هم شده تازه نداره تو باید صحبت بکنی. چطور؟ مثل اصلا همه بود توش دارم یک انقدر افراد آمد گفته اون ولی تو مهارا چیزی که بازارهای محلی رو جذاب میکنه خوراکی‌های خونگیشه. از نونه‌ها و شیرینی‌های محلی گرفته تا انواع ترشیجات که عطر و بوی اونا فضای بازار رو پر کرده و حس و حالی متفاوت ایجاد کرده. محلی بیا محلی بیا محلی بیا محلی بیا محلی بیا محلی بیا حالا چی محلی بیا پیشنهاد میکنم برای خرید این خوراکی خوشمزه هم که شده حتی سری به این بازار بزنید، چون شاید تو هیچ جای شهر نتونید این خوراکی به این خوشمزه‌ای پیدا کنید. مال کجاه؟
ویشنیه. بده چه؟ نرمانه؟ نونهای محلی و خوشمزه زیادی در روستای زیارت گرگان پخته میشه و برای فروش به این بازار آورده میشه. در ویدیوهای بعدی حتما فیلمی از روستای زیبای زیارت میذارم براتون. میگم علی دوست من 25 میدم، اما 35 درصد. دوستای عزیزم، برای آشنایی بیشتر با این بازار قسمت دومش رو در روزهای آینده منتشر میکنم. مرسی.